چو کردی؟ نمیدونم دستم فرام کرده. پیش دکتر رفتی؟ نه همجا اینترنت دا میبینم. محل شبی خوش. آزی میبینیم وقتی که دستار در میکنن کنی واسپالینیا وارم شویده است از من نوسار شده است بفکرم باکتریا کنی سیمتومو ببینم سیمتوم در آخر مرگ من میمیرم 24 ساعت دیگه دارم. ای دیر کردم قریبه کرده. محل خواه جا ما رفتم. مدینه عزیز من این نامه را برای آن می نویسم که نمیخواهم تو را خواطر سازم. آن باکتریا هایی که در دست من هستند بعد از 24 ساعت دست مرا میخورند و من میمیرم. من میخواهم گویم که من تو را دوست میدارم. من بسیار وقتی کمی دارم تا اینکه شیرینی زندگی را بچشم. وقتی که شخص بوی مرگ را حس میکند آن ثروت های روی دنیا برای او ناچیز میتابند. اینه سونیا اینو ما پدرکا. سونی پان؟ ایرا مادم ایتی بشخی؟ ماده دیگه در کار نیست. چه آدم دیونه شده؟ ما همه وقت با یگان جور تیز راه سپار هستیم اما درک نمی کنیم که شیرینی زندگی در هر یک ثانیه آن است. خوشبختی در درون ماست. خوشبختی در این پرتافت است که من اون را می پرتویم. زندگی ما به مانند همین شکلات است. هر یک قسم آن شیرینی خودش را دارد. فقط از خوردن آن لحظت بری را یاد گرفتن در کار. طور زندگی کرد گویا این لحظه آخرین عمر است. وقتی که من خودم را به زمین می سپارم میخواهم از من نیز یک درخت بروید و از این درخت چنین آغوش گیرند. ای زندگی اکنون وقتی من هم رسید. من تیارم. تو نمیمیری آدم. تو نمیمیری. من همشه در اینترنت خوندم دست ما باکتریا خورده است. ای بچه عروست همش آمده نقل کرد. یگان چی نیست دستت پرست لط خوردگی همش 100% سرت کم نیتوان. سونی مرا بته صغیره تسکه. ما دا پدرکه کنی نه تسکه برات نبته سونی ما.